سلام بچه، امیدوارم حالتون عالی باشه. من امیرم. امروز اومدیم با یه ویدیو خیلی ببین اگه تونستی حدس بزنی این ویدیو چیه، اگه تونستی خب دیگه تو تایملاین دیدی دیگه، یه اکستیت جذاب دیگه. بدون مطلی زودتون سر دکمه سابسکرایب بزن، زنگوله بخش فاکن، لایک کامنت یادت نره. اینستاگرام این بالا میام حتما فالوش کن. لایک کنید، ساب کنید، ممنون. شما لایک بچه‌ها خیلی خوش اومدید. مرسی. اصل خانم آوردن. خوب عالی. مرسی. اصل پرهاشیه. این روزگار چجور گذشته؟ خوب بود، بد نبود. چطور بود؟ 2-3 هفته جنجالی. آره. فوق دیگه جنجال. یکم کنار اومدم دیگه باهاشون. با هیتا کنار اومدم. خب مرسی. بریم برای شروع. اول خانم‌ها جواب بدن، بعدم آقا. یه معرفی مختصر از خودتون برای کسایی که شما رو نمیشناسن. من جز اصل که شما نمیشناسن، ولی شما خودتون معرفی کن. پرهاش اونی که دوست پسر مو فرفری دوست نداشت ولی اکسش الان موهاش فرفریه. بله. بفرمایید. علیرضا، 21 سالمه. بله. تتو آرتیستم، شغلم تتو آرتیسته. یه پسر چیز دیگه بگم. کاری خوب. مرسی علیرضا. نه اوکی. بچه‌ها یه بار دیگه ضبط کنیم. گوشی یکی ویبرش اون و این بچه‌ها دیشب چه حسی داشتید؟ قراره چرا امسال من دیگه حس ببینید. میکنم اینا همشون ساختگیه؟ من که به اصرار رفیقام اومدم. نه میدونیم تمایلی اصلا نداشتی. دردت معروف شدن و بلاگیر شدن اینا نیست. اینست پیج اینستات هم دیدی. منم همینجوری گفتم حالا یه روز جمعه یه پاشیم بیایم یه ویدیو هم بگیریم، همینجوری دورم خوش باشیم. خوش بگذره. خوش بگذره. آفرین. مرسی که اومدی. شما چند وقته با هم تو رابطه بودید؟ 4-5 ماه اگه اشتباه نکنم. 3-4 ماه. حالا 4 ماه بوده. 4 ماه. 5 ماه 3-4. چند وقت کات کردید و چرا؟ 1 سال به خاطر اینکه علیرضا تتو آرتیسته و حالا دانشگاه میره، به خاطر ارتباطش با دخترای دانشگاه و منم که خب میدونید مدلم عکاس بسر، مدل بسر تو کارم هست. نه علیرضا با کار من کنار میومد نه من با کار علیرضا و خب نتونستیم با هم کنار بیایم. خیلی توافقی جدا شدیم بدون جنگ و دعوا و به خاطر همینه که الان تو همین اکستیت نشستیم. توافقی بود کاملا. آره. علیرضا حالا یه قسمتش درست بود، این که گفت حالا دوستای دختر من داشتم، اونم دوستای پسر داشت، ولی کسی که کات کرد من بودم حالا تو رابطه. ببینیم حالا چه اتفاقی. حالا تو کات کردی؟ کی کات کرد؟ تو کات کردی؟ نه من کات کردم تو رابطه. کردم. بعد حالا به خاطر همون صمیمیتی که با پسر داشت، جالب. رفیق صمیمی پسر داشت. به عنوان مثال من خودم با کسی که تو رابطه‌ام خیلی از دختر دارم فاصله میگیرم، ولی خب تو کتم نمیره وقتی مثلا پارتنرم بخواد رفیق صمیمی پسر داشته باشه. یعنی با خودم میگم که چه دلیلی داره مثلا تو چه کاری می‌خوای با رفیق صمیمی پسر انجام بدی که با پارتنرت نمی‌تونی انجام بدی. من یه سوال دارم، چجوریه که ایشون دوست دارن رفیق داشته باشن ولی خوب گوش کنید ببین همه این سوالای شما هم هستا. من نگفتم رفیق نداشته باش، میتونی دوستای پسر داشته باشی، دوست صمیمی پسر، ولی دلیلی نیستش که تو پارتنر داشته باشی از این ور بخوای دوست صمیمی پسر داشته باشی. شما نداشتی؟ من صمیمی دختر نداشتم. خودت هم گفتی بچه. ببین روی دهن دختره من خیلی دوست دارم. هر کی میاد تو اکسته که اصلا بلایندینگ دیتایی که اصل از تو به قدری میرینم به اصل که اصلا همه گاردی دارم بهش، اصلا یه لذت بخشه واسم. دانشگاه هستن من صمیمی با نداشتم. بچه‌های دانشگاهشون یکم زیادی صمیمی بود. من فکر نکنم حالا نمیبرد کمشونو آبو بریز همونجا که میسوزه. خب بالاخره صمیمی بود. درسته تو دانشگاه ما دختر نیست ولی خب ما هم با پسرها خیلی صمیمی. شهر عجیبیه. پیشنهاد دوستی از سمت کی بود؟ چرا؟ من پیشنهاد ندادم، خیلی اتفاقی ما رفتیم تو رابطه. درست. اینو خودت هم کسی خوب که می‌دونی. اومد بچه‌ها میگه علیرضا پیشنهاد داد. خب چون که کسی که اومد جلو خودش بودش، من نبودم حقیقتا. نه من نیومدم. اتفاقی که همینجوری نمیشه که. ما هر چقدر بگیم من نبودم اصلا تو یه ذهنیتی هست تو چی بگم که آخه دروغگویی به خدا در این فیلم آدیم بودیم. خب کی اومد جلو؟ من گفتم بیا با هم بریم تو رابطه. کی اومد جلو؟ آقا من میگم گفتم بیا بریم تو رابطه با هم. وقتی میگه پیشنهاد دوستی از سمت کی بود؟ خب بار اول کی اومد من جلو؟ اومدم بهت گفتم که سلام خوبی میشه با هم اوکیشیم؟ نگفتی؟ آقا تو اصلا اگه نمیومدی جلو منم نمیومدم جلو اون موقع. عجبا. ببین پسرا کرم ندارن که بیان.
باید یه کاری بکنی که بیاد یه چیزی بگه. من رفتم دستتو گرفتم به زور اومدم گفتم بیا بریم. کسی که اولین حرکتو میزنه میاد جلو یعنی میخواد با طرف تو رابطه دیگه. آها پس تو ببین اینجا رو ببین. پس تو هم خب اگه اینجوریه پس تو هم با اون رفیقای دخترت که بودی اولین حرکت رو زده بودی که باهاشون بعدم برید تو رابطه. من با اونا 7 تا هم کلاسی هم بالاخره رفت اومد داریم. خیلی جالبه اتفاقا همه این بچهای دهه 80 خب تو دانشگاه مام باباشون با جزوه دادن و جزوه گرفتن با هم آشنا شامل خودت هم میشه. ما دانشگاهیم درسمو داریم میخونیم دیگه تو چه بخوام چه نخوام طرفو میبینیم تو کلاس. ولی اینکه مثلا توی جای پابلیک کسی که همه هستن بیا نزدیک طرف بشی مثلا پیجش رو بگیری این به این معنیه که آقا تو مثلا میخوای با طرف اوکی بشی با طرف تو رابطه. آها شما میری دانشگاه جزوه میگیری بعد باهاش میری تو رابطه. من والا تو دانشگاه تا با کسی اوکی نشدم. پس این دوستای دخترت از کجا میان؟ خب دوست دختر نباید داشته باشی دانشگاه؟ عجب. میگه تا حالا اوکی نشدم تو دانشگاه، نمیگه که تا حالا دوست نشدم. دوست شده اوکی نشده. فهمیدی؟ نمیفهمی که معمولیه دیگه. شما دوست معمولی مثلا الان دوست معمولی نداری تو کارت؟ منم الان شاید می‌خواستم با ایشون دوست معمولی باشم مثلا یهویی وقتی خیلی والا کسی از جنس مخالف میاد میگه مثلا پیج تو بده من فکر نکنم بخواد مثلا دوست معمولی باشه با طرف. شما دخترای دانشگاهتون رفتین بهشون چی گفتین؟ ما دخترای دانشگاهمون نماینده هستش تو کلاس مثلا یه گروه میزنه واسه درس دیگه. ایشون میرن تو دایرکت دخترا میگن که ما نمی‌دونی دایرکت پسر. یه کافه میرن یه خونه با هم میرن به هر حال. پس خودت رفتی که میدونی دیگه اسکل. جالبه. نفهمیدیم حالا پیشنهاد دوستی از سمت کیو؟ نه هر دو تاتون اوکی. ما پیشو نگرفتیم شما هم نگیر. تایپ مورد علاقتون چه تایپیه؟ من یه بار گفتم. شما 3 بار گفتید. 3 بار گفتم. خوب میرین هستم به این دختره. میگه تو 3 بار گفتی یعنی هر 3 بارم گفتی یه نفر نیومده سراغ تو. میگه بابا اون تایپی که تو میخوای تو رو نمیخواد. چرا یه بار دیگه بگی؟ من گفتم یه بار. دیگه من تاکیدم رو موی پسر خیلی زیاده. تو چرا علیرضا مش فره؟ چون من اون تایم که با علیرضا بودم علیرضا موهاشو میبست صاف بود. سشوار میکشید صاف. تایید میکنی حرفو؟ من سشوار نمیکشیدم. خب چجوری صاف بود؟ چجوری صاف بود؟ آره میبستم. موهاشو میبست. موهاشو میبسته. صاف بود. میبستم. من تو برنامه اولی چی گفتم؟ گفتم از پسر خوشم میاد که موهاشونو ببندن. بله. تایپ مورد علاقه شما چیه علیرضا؟ علیرضا کلا چش رنگی میپسندید با من. علیرضا تو که لنز میذاری. میگه علیرضا بگه خفه شد دختره. چرا خیلی اتفاقا کسایی که بوران چش رنگی خودشون دوست ندارن که پارتنرشون چش رنگی باشه. چرا؟ نمیدونم من اکثرا با هر کی حالا صحبت کردم اینجوری. خیلی جالبه قبلا به من میگفت که من چش رنگی دوست دارم. من یادم نمیاد چه حرفی زده باشم. چرا من یادم من خوب یادم دارم حرف میزنم. صحبتتو کن. الان آخرش یه دعوا. چه ابرو مشکی چه قهوه‌ای معمولا. حالا قد بلند زیاد نه و اینکه یه ذره بالاخره شبیه هم دیگه باشیم دیگه سلیقه‌ای تیپی اینا شبیه هم دیگه باشیم و حالا ترجیحاً سیگاری نباشه سیگار نکشه. تو خودت سیگار میکشی؟ من قبلا میکشیدم. الان ترک کرد پسر خوب شده. الان ترک کرد. خیلی عالیه. از ابتدای رابطه تا انتهای رابطه چه اخلاقی از پارتنرتون تغییر کرد؟ من وقتی کات میکنم با طرف فقط بد یارو رو نمیگم خوبش هم میگم. علیرضا تایمی که با من اومد تو رابطه یه ذره رفاقت‌های دوستیشو کمتر کرد و خب منم خیلی از دوستای پسرمو خط زدم. ولی خب پوان مثبت علیرضا این بود که اون صمیمی بودن رو یه ذره کم کرد با رفیقای دخترش. یعنی بیرون هم حتی نمیرفت باهاشون میپیچوندشون. خب خیلی خوبه. علیرضا خب همونجوری که اثر گفت خب یه سری پوینت‌های مثبتی داشتش خودش ولی چیزی که از نظر من عوض شد این بود که دیدی مثلا با یکی تو رابطه میری و حالا تا یه ماه 2 ماه اول اوکی همه چی مثلا ذوق رابطه هستش و اینا ولی بعد مثلا 3-4 ماه مثلا اخلاق طرف عوض میشه دیگه مثلا عادی میشه واسش همه چی. به نظر من اصلا اینجوری بود بعد 3-4 ماه حالا همه چی عادی میشه دیگه. اون کدوم اخلاقش ذوق و لذت رابطه از بین میره. خب طبیعیه بین 6 ماه تا 8 ماهی اتفاق میفته تو رابطه‌ای که 6 ماه طول میکشن بعد 6 ماه یا 8 ماه کلا ریدمانه. پس شد
الان باید بگم همه رو. آره میتونی بگو همه رو این که مثلا بعضی موقع زنگ می‌زدم بر نمی‌داشت تلفن رو، مثلا نمی‌دونستم با کی میره با کی میاد، هر مثلا 10 11 کار شده بود، یعنی پنهون کار شده بود، یعنی پنهون کار نشده بود. کلا نمیگفتم چیزی کلا چیز دیگه 10 11 شب دیگه فکر نکنم دیگه اونقدر شلوغ باشه که مثلا 5 6 ساعت بخواید مثلا زنگ ببین این نشانه های چیه؟ جن نزنی به طرف. تو 5 6 ساعت زنگ می‌زدی من جواب نمیدادم. من زنگ می‌زنم حالا جواب نمیداد، چیزی که یادمه. آها 5 6 ساعت حالا 3 4 ساعت نانست تو زنگ می‌زدی من جوابتو نمیدادم. زنگ می‌زنم بر نمی‌داشتم. دیگه خودم در نمیارم که. باشه. قبول. متولد چه ماهی هستید؟ مهر. شهریور. ببین الان طوری که این پسره گفت از فردا اصلا این بلایند دیت خارجی هم بره، 1000 تا بلایند دیت دیگه هم بره، کسی گردنش نمیگیره. آره علائم و این چیزای ماه و تولد این چیزا اعتقاد دارید؟ بله. نه من اعتقاد ندارم. اعتقاد نداره. اگه با خودتون تو رابطه بودید، خب پس کن شخص مقابلم خودتون بودید، سر چی کات میکردید؟ سر اینکه بیش از حد دو طرف بیش از حد روم حساسه، یعنی خودم خیلی حساسم به طرف مقابل، به شدت حساسم. شاید سر این حساسیت بیش از حده و واقعا خودم میدونم که این خیلی بده. یکی رو وقتی دوستش داری انقدری بهش توجه میکنی که انقدری روش حساسی که خودت هم داری اذیت میشی. شاید سر این موضوعات میگردم. پس میگی خیلی حساسی. تایید میکنی این جمله رو طرف حساس باشه که شما خیلی حساس بوده. این پسره ای که نشسته، این که شلوار جین پوشیده آبی نشسته داره اینطوری مثل چی نگاه میکنه، دقیقه حاجی نه تیپت میخوره نه سن و سالت میخوره، چرا نشستی اونجا؟ پاشو برو سر کارت دیگه. یعنی پیگیره گیره. نه من آدمی ام نه اگه حساس باشه مثلا دخترها خب اکثرا حسودن دیگه، اگه مثلا طرف حسودی بکنه حسودی اوکیه، ولی اینکه دیگه مثلا خیلی بخوای مثلا گیر بدی مثلا دیگه بعدش آخرش هر سری دعوا بشه، این دیگه یه ذره اوور ریاکت به نظر من دیگه. طبیعتاً بله درسته، راست میگم. اگه با خودتون تو رابطه بودی سر چی کات می‌کردی؟ اگه 4 5 ماه پیش این سوال از من می‌پرسیدید میگفتم که سر اینکه به طرف خیلی اهمیت میدم، یعنی طرف محبت زده میشه به اصطلاح. ولی الان نمیدونم همه پسرا اینطوریه. ببین به قدری محبت میکنن که طرف میذاره میره. اونایی هم که نمیکنن یه تایمی کردن دیدن که اتفاق خاصی نمیفته، دیگه کلا محور رو برگردوندن به طرف مغرور بودن و تلخی. رابطه نبودم نمیدونم. تو محبت زده کردی منو؟ نکردم؟ نه تو خیلی آدم سردی بودی. من الان از شدت گرمای این پسره دارم اینجا آتیش میگیرم، گرممه. تو میگه سرد بود؟ میگم که با کسی میرم تو رابطه مثلا سعی میکنم خوشحالش بکنم، همیشه من مثلا با طرف کادوهای یهویی بگیرم، نمیدونم یه عروسکی بگیرم. من کادو نمیگرفتم واسه تو؟ من تکسیب میکنم. من شخصا تو رو تکذیب میکنم. تو کیو میخوای تکذیب کنی؟ نمیگرفتم واسه تو؟ خب کادو میگرفتم. من میرفت سر کار مثلا اونور بود یا مثلا من میرفتم با ماشین دنبالش میرسوندمش خونه دوباره از و خودم میرفتم خونه، در این حد به طرفم اهمیت میدادم. خب من نمیومدم. ولی الان من نمیومدم سالن پیش تو. کجا؟ سالن تاتو چرا میومد؟ مثلا میگفتم که مشتری دختر دارم، سر اون میومد پیشم با اینکه میدونست من کسی نیستم که مثلا آره کسی نیست که کاری کنه، ولی لاستشو میزد. من میدیدم. تو گوشه منو چک نمی‌کردی؟ من لاستاتو میدیدم علی رضا. گوشه من لاست میدیدی؟ آره میدیدم. خیلی راحت. اون موقع که با هم دیگه بودیم جلو بقیه تو نمیگفتی که نمیدونم من به علیرضا اعتماد دارم، نه به هر کی صحبت میکنه میگه که آره، میگه که من دوست دختر دارم فلان. چه ربطی داره؟ خب الان بگم گوش کن. الان کسی که ازدواج کرده خب داره میره با یکی دیگه، یارو میدونه حلقه تو دستش میبینه خب، ولی دختره حالا یا دختره یا پسره باهاش میره بیرون، میرن سر دیت، میدونن با یارو ازدواج کرده، زن داره، بچه داره، بعد توقع داری دختری که میاد سمت تو الان تو داری دختره رو تخریب میکنی، هم جنسای خودتو تخریب میکنی، جایی مگه واسه حرف زدن تو میمونه؟ تو خودت میدونی علنا با اینکه میدونی طرف ازدواج کرده متأهله میری باهاش دیت میذاری، بعد میگی که دخترها الان دخترها بلن؟ بیا گم شین شما. بیرون که وقتی تو گوش منو چک کردی چیزی ندیدی. آقا شاید یه دکمه داریم به نام دیلیت. دیلیت؟ اون دیلیت نیست، دلته. اومده رو پاک کرده باشه یه سری پیاما رو.
من اصلا چه دلیلی داره بخوام با یکی تو رابطه باشم بعد برم اصلا بخوام با یکی دیگه برم کات میکنم. علیرضا یه چیز بهت بگم، گوشی همدیگه رو چک می‌کردید؟ من چک نمی‌کردم. من علیرضا چک کرده بود. علیرضا چک کرد. تو گوشی من معتقدم که با یکی میری تو رابطه باید به طرف همون اول اطمینان داشته باشی. من اصلا حالا چرا اعتماد نداشتم نمیرم تو ولی رابطه. اصلا اول چک می‌کرد. یه بارم من تو چتش دیدم که آقا یکی رو پین کرده تو چت تلگرامش. بعد گفتم که این کیه؟ گفتش که آره اینا عقب پین بوده تو چت تلگرام. پسرم بود یارو. و پیامشون هم مثلا 2 ساعت پیش بود اونجا که من دیدم. بعدی به کنار دوباره وای صرف من تمام بشه. ببین دختره یه سوتی داده، یه بگاهی داده اینجا. من بگم که تو آرشیو کرده بودی اون دختره رو. دختره داستان داره، خودم الان میگم داستان. آها همه چی داستان داره. علی آقا همه چی داستان داره، بیرون میره. آقا من توضیح بدم. ببین تو وقتی پارتنر داری میای یه پسره رو پین میکنی، بعدش هم میگی از قبل مونده، ولی در حالی که 2-3 ساعت پیش بهش پی ام دادی. یعنی چی؟ یعنی چی؟ اینو واسه من توضیح بده. اون آدمو پین میکنی که پیامش برای مهم باشه، میخوای جلو چشم باشه یه لحظه پی ام داد ببینی. حالا تو میای اینو پین میکنی میگی مهم نیست، بعد آخرین پیامی که دادی واسه خیلی وقت پیش 2 ساعت پیشه. خر نیستیم، خر شمایی. بریم بهت بگم تو خب اصلا به 10 نفر بگو من با اصل تو رابطم. دختری که رو تو فاز داشته باشه هیچ وقت نمیذاره بفهمی. به عنوان رفیق میاد هر وقت ببینه پارتنرت رفته. من از موقعی که با تو اوکی شدم اصلا با هیچ دختر جدیدی دوست نشدم. خب با همون قبلی اگه من می‌خواستم اوکی باشم که قبل تو اوکی می‌شدم. چه ربطی داره؟ شاید اون دختر رو تو حس داشته، منتظر زمان مناسب بوده. وقتی یادت نیست اون دختره که برگشت گفت، تو برگشتی بهش گفتی من تو رابطم، اون برگشت به تو چی گفت؟ ولی من رو تو حس دارم. قبلم رفیقت بود، یادته اینو؟ من والا یادم نمیاد. خدا رو شکر هرچی به نفعش نیست و یادش نمیاد. عالی. مخالف این که طرف مقابل دوست جنس مخالف داشته باشه، معمولی جنس مخالف داشته دوست معمولی اوکی، چون من دانشگاه میرم دوست دختر دارم طبیعتا. آره معمولی کارش شاید داشته باشه پسر، ولی صمیمی من تو کتم نمیره حقیقتا. مثلا رفیق صمیمی پسر منم تو کتم نمیره. من چون خودم نداشتم تکس میدادن. ببین من خودم نداشتم، حالا به خودم میگم که چه لزومی داره مثلا طرف رفیق صمیمی پسر داشته باشه. من دخترم. چه کارایی طرف میخواد بکنه که با پارتنرش نمیتونه بکنه؟ یارو منتظره دختری که رفیق توه، اگه تو رابطه باشی منتظره. یارو منتظره. هیچ وقت نمیفهمه. من نیست کاریو بکنم. یارو منتظره. اومدیم و شاید همین الان که تو رابطه ای 10 نفر منتظر باشن تو کات بکنی. دلیل نمیشه. اومدیم همون آدم باعث کات ما دوتا شد. اون وقت چی؟ اگه طرف کاری نکنی داشتی بازی در نیاره باعث نمیشه که. چرا؟ شاید همون اصلا شاید همون آدمو به تو فریک دادن که تو اونقدر حساس شده بودی رو من. من حساس شده بودم. آره دیگه همین که میگی هی زنگ میزدم جواب نمیدادی، شاید همون دوستات فریک داده بودن بهت. نه والله من صحبت نکردم اصلا راجع به این قضیه. جالب. و وقتی که طرف زنگ میزنی هر 3-4 ساعت یه بار ور نمیداره تلفن، خب چه دلیلی میتونه داشته باشه؟ تو هر کی باشه شک نمیکنه که هر 3-4 ساعت یه بار تو زنگ میزنی؟ نه چرا من 3 ساعت جواب تلفن من نمیدادی، گفتی مشتری زیر دستم بوده. چه ربطی داره؟ اگه مثلا 4-5 بعد از ظهر باشه اوکی میگیم طرف سر کاره، ولی 10-11 شب هر شب تو بیرون باشی هی زنگ میزنی ور نمیداری. حالا خوبه یه روز در میون بغل دست خودت بودم. یا نمیدونم چی نمیتونی هم چیزی. خب اون یکی یه روز در میونه بغل یکی دیگه بودی دیگه، اینو خودت قبول میکنی. مثلا گفتید که گوشی چک میکنید یا نه، من گوشیشو مثلا دیدم چند بار، نگید چی بخوام چک بکنم. بعد دیدم منو سیو کرده علیرضا مدل. مثلا سیو کرده، گفتم چرا علیرضا مدل سیو کردی؟ من گفتش که آره بابام یه وقت نبینه شک بکنه. بعد همون 1-2 ماه آخر بود دیدم که کی بود اسم پسره؟ مانی. اونم گفتم مانی کیه؟ آره دوست صمیمی دوره بچگیمه. بعد بغل اسم مانی زده بود که با قلب سفید سیو کرده بود. من کلا قلب سفید رو با قلب سفید سیو کرده بود. چه ربطی داره؟ من گفتم که چرا آقا مانی رو مثلا چرا با قلب سفید سیو کردی؟ بعد گفتش که آره دوست دوره بچگی بوده. بعد من که مثلا پارتنرش بودم، تو یادت نیست اول علیرضا مدل که باباش نفهمه. تو یادت نیست اوایل رابطه منو اصل سیو کرده بودی؟ اوایل رابطه تو خودت داری میگی اوایل رابطه تو گوشی من چی سیو بودی؟ بعد 4 ماه من هنوز علیرضا مدل سیو بودم تو گوشی تو، ولی بعد یادم اوایل رابطه من تو رو یه چیز دیگه سیوت کرده بودم. دختر خب با پسر فرق داره با این قضیه.
من خودم الان با یکی بخوام اوکی بشم زیر یه ماه رابطه رو جدی نمیگیرم چون طرفو نمیشه. تو کلا آدمی نبودی که من بخوام جدی بگیرم. فکر می‌کردی تر رابطتون اینجوری بشه؟ ببین باز این گندگوزی کرد، باز یه حرف چرتی زد، من عصبیم. بریم من حرف نمیزنم که شما ویدیو رو راحت ببینید. آره من فکرشون. آره. که می‌خواستی کم نیاری الان گفتی آره؟ قشنگ‌ترین کاری که طرف مقابلتون براتون کرد چی بود؟ علیرضا؟ نه طرف مقابل یک کسی دیگه. علیرضا کادوهای کوچولو زیاد میگرفت. کوچولو آپشنش خیلی دوست داشتم. الان مثلا علیرضا کوچولوش مثلا یه 10-20 تومانی. این که خب زیاد میرفتیم بیرون، یعنی مثلا هر 2-3 روز یه بار میرفتیم بیرون. 2-3 روز نه. 1-2 روز. یه موقعی هم هر روز. یه موقعی هم هر روز. ولی خب راجع به کادو اینا تنها کادویی که گرفتی فکر کنم همون ولنتاین بود اگه اشتباه نکنم که منم کادو گرفتم دیگه متقابلا. حسرت چی تو رابطه به دلتون مونده؟ این سوال توی این رابطه که داشتیم یا اول من باید جواب بدم. رابطه اول من باید جواب بدم. منم جواب ندادم، سوال پرسیدم. بله همین رابطه. حسرت این که علیرضا یه بار مثلا چیز نکرد دختره که الان میدونست من نقطه ضعفم چیه و یک بار اون کاری که من دوست نداشتم و مثلا به خاطر من نذاشتن که من میگفتم کلا دکمه همه رفیقای دختر تو بزن و نمیزد. خب منم متقابلا نمیزن. حسرت این به دلم موند که یه بار کاری که دوست داشتم و انجام میداد و من خیالم راحت میشد. خب من یالا نگفتی علیرضا اون رفاقتشو با اون دوست داشت خیلی کم خیلی کرد؟ کم کرد ولی خب کلا حرفش ول تناقض نمیکرد. داره اصلا دیگه. من اگه ببین می‌خواستم- کم کردی علیرضا، گوش کن علیرضا، تو کم کردی. ولی من وقتی بهت میگفتم کلا رفیقای دخترتو بذاری کنار میگفتی نه نمیشه. اونا برگشتن به من طرف- الان رفتی تو رابطه طرف بکنار وقتی باید این حرفو بذار بزنه. ببینم اگه اون میگفت که دوستای صمیمی پسرت اصلا کلا دوستای پسرتو بذار کنار، تو میذاشتی میگی کنار؟ نه. چرا؟ چون کارت شغلت بسته بهشون. چرا؟ چون واسه اینکه یه نفعی واسه تو داشته باشی باید باشون لاست بزنی. پس خفه شو. نه بگی رفیق دخترتو بذار کنار که مثلا یه سال با طرف بوده دیگه مطمئن از بابت طرف که آقا مثلا طرف نمیره. ولی وقتی تو 2 ماه 3 ماه با یکی هستی نمیتونی بیای تو خودت چرا الان حرفات تناقض داره؟ الان اولش گفتی 4 ماه الان میگی 2 ماه 3 ماه. 4 ماه مثال دارم میزنم. 4 ماه نمیای مثلا رفاقت 2 سالت رو با یکی سر یکی که 4 ماه اومد تو زندگی کنار بذاری به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مثلا طرف دوست دخترته. خب پس ببین من اولویت منم نگفتم تو هم رفیق تو هم دوست داری پسرتو بذار کنار. من فقط رفیق صمیمی تو کتم نمیرفت. به خودم گفته بودم ولی تو نذاشتی کنار. اگه تو میذاشتی کنار من صمیمی نبودم با کسی. اگه من کلا دوست میذاشتی دختر- کنار منم میذاشتم. ببین نمی‌دونستم پسر خودم. راست چطور؟ میگه دیگه. مثلا طرف میاد اون دوست اصلا چه دختر چه پسر 5 ساله 6 ساله‌شو بذاری کنار واسه چی؟ واسه یه چوسون سال دختری که 2-3 ماه اومده؟ نه برو گم شو. خودت میتونستی بذاری کنار؟ آره من میتونستم. من فکر اگه نکنم. میذاشتی کنار من می‌ذاشتی. میذاشتم. میذاشتی فکر نکنم اول تو نه. میذاشتی بعد اون تو مگه آفیش نمیری سر کار نمیری که همه فیلم بردار و میکاپ آرتیست اینا پسرن. تو مگه نمی‌تونی. مشتری نداری تو دکتر؟ مثلا خب خب من میگم مشکلی نداشتم با دوست پسر. ببین دوست پسرم همکار پسرم داره. منم مشتری دختر دارم. چه ربطی تو کارته من منم تو با یارو چت می‌کردی. تو با یارو 11 شب بهت پیام می‌دادم. ببخشید دیگه تو دل کالیفرنیا نیستین سالن تتو بغل خیابون داشته باشم یارو بیاد پیشم تتو بزنه. من رفیقاتو دارم میگم چه ربطی داره؟ خب رفیقام جوابشو ندم؟ یعنی چی؟ تو یارو رو پین کرده بودی تو چت رفیقای دخترتو دارم میگم. منم دارم رفیقای پسرتو میگم. تو یارو رو پین کرده بودی تو تلگرامت. بچه شماره همدیگه الان سیو دارید؟ نه نه آجوریان زنگ میزنی هستی؟ تلگرام برمیدارم کپی میکنم زنگ میزنم. تو تلگرام سیو داری؟ چی سیو دارید؟ تلگرام سیو میمونه. حالا موقعی که اصلا زنگ زد گفتش که یه همچین برنامه‌ایه من اصلا سیو نداشتم. این زنگ زد اصلا نشناختم. مثلا گفتم که شما اینا گفت که اصلا اون موقع شناختم صحبت. آخرین بار که سیو داشتید چی سیو داشتید؟ بعد از اون که پاک کردید شماره رو من یادم چی سیو داشت. بفرمایید. بگم یا یادم میگی نیست حقیقتا. دخترم سیو بودم. قشنگ یادم. گوش من؟ دختر من سیو بودم. قشنگ یادم. من تا حالا کسی دخترم سیو نکردم. مرسی کردم.
اگه بود میگفتم ولی شما چی ضعف کرده بودی؟ من دقیق یادم نمیاد ولی فکر کنم چشم رنگی سیف بود اولیش. یه سوال که خیلی ذهنتون رو درگیر کرده لطفا از هم دیگه بپرسید. من دیشب این سوال خیلی ذهنم درگیر کرده. انقدر ارتشی شدش خوش که رابطمون شدم. به خاطرش خراب شد. داشکی والا خراب اصلا شد. چیزی نبود بین من و سهر که بخواد رابطه خراب بشه. تو گیر بودی زیادی که چرا مثلا با سهر حرف می‌زنی، در صورتی که اصلا دوستم بود فقط. نه بیرونی میرفتیم نه جایی میرفتیم، صرفا فقط تو دانشگاه میدیدیم همین شاید ببینیم هم دیگه. علیرضا حالا سوالی که من ذهنمو درگیر کرده باشه اینه که چرا مثلا با اینکه چند بار میگفتم رو مخم این قضیه رفیق صمیمی تو نمیذاشتی کنار؟ رفیق صمیمی پسر اون رفیق صمیمیش نبود، اون منبع تامین آقای دخترتو نمیذاشتی. خود داره میگه رفیقای دخترت و دوستای دخترت. من با کسی صمیمی نبودم که اصلا چرا بخوام بودی؟ باهاش برم بیرون یا چرا مثلا بودی؟ شب تو محل بخوام برم گشت با بزنم. سحر بودی. من صمیمی نبودم. دارم میگم بچه دانشگاهست. مثلا نه بیرونی رفتیم تا حالا با هم دیگه نه. چرا خودت با این گفته بودی یه بار باش بیرون رفت. دخترم بعضی کاش هیچ وقت همدیگه رو نمیدیدید یا هیچ وقت کات نمیکردید. من هیچ وقت نمیگم کاش یار رو نمیدیدم یا کاش کات نمیکردم. علیرضا این دختره چقدر حوله بابا، دیگه تموم شده رفته، نمیخواد که برگرده. تو دلش هست که بگی نه کاش نمیدیدم، ولی میگه شاید برگشت بذار بگم که مثلا بابا حول. تجربه بود به هر حال. اگه نمیدیدمش یه سری چیزا رو یاد نمیگرفتم و به یه سری چیزا عادت نمیکردم. مثلا دادن نمیگم هیچ وقت کاش نمیدیدمش یا کاش کات نمیکردم. حالا دلیل نمیشه چون با هم رفتیم تو رابطه نساختیم بگیم علیرضا آدم بدیه یا من آدم بدیم. شاید با شرایطی که علیرضا داره من نتونستم کنار بیام، شاید یه دختر دیگه بتونه کنار بیاد، یا مثلا با شرایطی که من دارم شاید علیرضا نتونسته کنار بیاد، شاید یه پسر دیگه بیاد و درک کنه. ببین اگه میتونست یه پسری با شرایط تو کنار بیاد بعد این ویدیو اسمم عوض میکنم باشه. اگه تا حالا یکی میتونست با تو کنار بیاد تا الان اومده بود 4 تا بلایندینگ دیت رد کردی، پس گم شو. من اگه بذاره کنار منم متقابلا میذارم کنار. حالا راجع به این من گفتم بهش اون موقع، گفتم که فقط الان من نیستم که با رفیق صمیمی پسرت مشکل داشته باشه. تو بعدا هم بخوای با کسی اوکی بشی طبیعتا میاد گیر میده به رفیق صمیمی پسرت. چرا رفیق صمیمی پسرت؟ من همیشه میگم هم قرمه سبزی خوبه هم پیتزا. یعنی ولی هم دوست پسر باید داشته باشی هم رفیق صمیمی پسر. داشتم یه چیز دیگه میگفتم، داشتم نسبت به خودم اصل خانوم ویدی بد ویدی. ولی شما هیچ وقت نمیتونی قرمه سبزی رو به عنوان سس کچاپ بریزی رو پیتزا بخوری. علیرضا شاید تو واسه من آدم خوبی نبودی، شاید واسه هم آدم خوبی نبودیم، ولی شاید بعداً واسه یه آدم دیگه بالاخره آدما فرق دارن دیگه. شاید یکی پیدا بشه دیگه. که با رفیق صمیمی پسرت اوکی باشه مشکلی نداشته باشه. شاید هم یکی پیدا شه که من به خاطر اون همه چی رو بذارم که نه تنها رفیق. و شاید هم یکی پیدا شه واسه تو که کامل علیرضا اون میدونی منظورش کی بود؟ منظورش کسی بود که مثلا 20 تا ماشین سوپرکار داشته باشه، مثلا یکیشو بده مثلا یه پورشی بی ام وی بده دستی، بگی مثلا اینو سوارش اون بخاره، همه چیو میذارن کنار. نمیدید یا کاش کات نمیکردید ما؟ هیچ کدوم راستش، چون کات که خوشحالم کات کردیم حقیقتا. اینکه هیچ وقت هم نمیدیدیم همدیگه رو، من میگم که خوب شد اتفاقا دیدیم همدیگه رو، چون وقتی کات کردیم حالا اون 3-4 ماهی که با هم دیگه بودیم من خیلی چیزا تونستم یاد بگیرم، تجربه کردیم. آره و واقعا خوش بودیم با هم، اوکی بود. خیلی چیزا تونستم واقعا یاد بگیرم. دل طرف مقابلتون رو شکوندید یا نه؟ من نشکوندم. شما؟ علیرضا چرا؟ یه بار با یه حرفت خیلی ناراحت شدم. کدومم؟ همون که نشستم بابتش هم گریه کردم که همون که سر این برنامه هم گفتیم که حالا گفتی که من نمیتونم تو رو من نمیتونم رفیق یه سالم و رفیق دختر یه سالت رو به خاطر تویی که مثلا 2 ماه اومد تو زندگی من بذارم. خب هر کی باشه همینه. تو مثلا فکر کن 2-3 سال با طرف رفیق بودی، بعد بیای مثلا اون رفاقت رو تموم بکنین که چرا؟ پس چون 2 اونجوری ماه 3 منم ماه رفیق یک صمیمی پسرمو چرا میذاشتم کنار؟
رفیق صمیمی اصلا قضیهش فرق داره. تو اصلا رفیق صمیمی داشته باشی نه من اصلا با کسی تو رابطه. من تو از اولش میدونستی من رفیق صمیمی دارم. بهتم میگفتن همون 3-4 ماه که آقا بذار کنار هی هر میگفتی آره من دعوا کردم باش فلان کردم دیگه باش حرف نمیزنه ولی باز هفته بعد میون من صمیمی نداشتم با کسی. ولی من یادم من دل علیرضا یه بار شکوندم. زیاد شکونده. یه بار که دیدم یه پسرا پین کرده چت تلگرامش. نه یه بار دیدم دل شکستن گریه کردن. من گریه نکردم تا حالا. نه مهم نیست که حتما طرف گریه حالا گریه مهم نیست. گریه مهم نیست حالا. نیست. ولی اینکه حالا میاد دل طرف مقابل شکسته. آره یادم اومد که میگه. گریه کردم. یادم اومد. ولی خب 2-3 تا اتفاق اینجوری افتاده بود بالاخره دیگه. که ناراحت بشه طرف. تا حالا عاشق شدین؟ آره. 100%. دوست دارین تعریف کنین؟ من قضیهش واسه خیلی وقت پیشه و به جای خوبی هم نکشیده. من از عشق به چیز خوبی نرسیدم. دوست داشتم بهتر، عشق رو تجربه نکنی خیلی بهتر. علیرضا شدم و اینکه کلا مدت زیادی هم با هم دیگه نبودیم. فکر کنم یه ماه بودیم با هم دیگه. و اون یه ماه هم من قبلش حالم زیاد اوکی نبود به خاطر سری چیزا. انگار که فقط این فرد اومده بود که این یه ماهونیم حالا منو خوب بکنه بره. ولی خب کات که کردیم با هم دیگه، یعنی اون با من کات که کردیم با هم دیگه یه ماه 2 ماه اصلا حالم خوب نبود. ولی بعد اون 1 ماه 2 ماه اصلا باعث شد که من خیلی راجع به یه سری چیزا حالم بهتر بشه، احساس خوبی داشته باشم. پسر خوب فهمیدم. اینو واقعا بهش اعتقاد دارم چون من بعد اون اتفاق خیلی به خودم اومدم. من 6 ماه با یه رفتم اومدم ولی بعدش خیلی به خودم اومدم. من حالا اعتقاد دارم یه سری افراد وارد زندگیت میشن که فقط بهت درس بده. آره همین که مثلا بهت درس بدن، یه سری چیزا یاد بگیری. حالا یه سری هم هستن که میان میمونن تو زندگی. خیلی به هم میان. خب دختر یه سری میان فقط یه سری مشکل داره. ولی خب دختره یکم خودتون میدونید دختر خوبی نیست. ولی به هم میان در کل. وضعیتی بکشن بیرون بعد دیگه میرن دیگه. خب رفقا رسیدیم به آخر ویدیو. امیدوارم که از ویدیو لذت بردین. در کل اصل خانوم یکم دختر شلوغیه، یکم حرفاش فراموشی داره، بعضی حرفا رو نمیتونه حالا سینک کنه با هم، یادش میره دیگه. خب مسئله طبیعیه. پسرم خیلی پسر خوبی بود. بعد مشکلایی که تو اکثر رابطه ها هست اینا هم داشتن، نتونستن حل کنن. بیشتر اون دوست صمیمی. وقتی دوست صمیمی دارین توی وارد یه رابطه جدید نشین، یا اصلا کلا وارد رابطه نشین. چون میگه دوست صمیمی پسر یا جنس مخالف مکمل دارین، وارد رابطه نشین چون طرف مقابل اذیت میشه. چرا؟ چون وقتی میای مثلا به جای جواب دادن پی ام پارتنرت میری مثلا پی ام دوست صمیمی پسرت جواب میدی، دوست پسرت پارتنرت اذیت میشه. پس در کل حرفایی که گفتم و یادتون باشه، هشدارا و پیشنهادا و نصیحت‌ها رو گوش کردید. امیدوارم که از ویدیو لذت هم بردین. حتما قبل رفتن دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله بخش فعال کنید، لایک و کامنت یادتون نره که تو ویدیوهای جدید رو بتونید ببینید. و اینستاگرام منو این بالا میاد حتما فالوش کنید. و خود